شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز قرار هست با هم دیگه یک بافت بسیار زیبا رو داشته باشیم. یک پترن زیبای ستاره‌ای رو قرار هست با هم بافت بزنیم که شما در هر سایز و اندازه‌ای که دوست داشته باشید میتونید این کار زیبا رو در بیارید. میتونید به عنوان پتو، شال مبل رو تختی یا اندازه کوچیکی که من اون رو بافت زدم به اندازه یک موتیف دستگیره اون رو داشته باشید. اندازه کارتون برمیگرده به تعداد پایه پفی هایی که در ابتدای رج میزنید. مثلا این کار رو ببینید دوستان، من اومدم توی ابتدای رج حدود 14 تا پایه پفی بافتم که اندازه این کار، حالا به غیر از حاشیه بافت، خود کار رو اندازش رو که بگیرم حدود 22 سانتی متر برای من شده. یک کار فوق‌العاده‌ای هست و این یکی کار رو من با 10 تا پایه پفی اومدم شروع به بافت کردم این کار رو که در اندازه 16 سانتی متر به من داده. من این رو با کانوای بهاران میبافم که یک کانوایی هستش که دو رشته‌ای هستش، در واقع بسیار نرم و لطیفه و این کار پشت و روی کار رو ببینید بسیار تمیز و زیبا هست. از هر دو روی بافت میتونید برای این کار زیبا استفاده کنید به این شکل که من پترن اصلی رو توی دو رنگ سبز و سفید و حاشیه این رو با قرمز بافتم، ولی توی این موتیف حاشیه رو هم اومدم با همون رنگ‌های کار شده در بافت اون رو بافت زدم. بسیار مناسب هست این کار، حتی میتونید به عنوان لیف هم از اون استفاده کنید. الان فکر کنم این اندازه برای لیف مناسبه. میتونید قد کار رو بالاتر ببرید، دوتا ببافید و وقتی که میخواید حاشیه بافت رو ببافید دوتا کار رو روی هم قرار میدید، همزمان میبافید و اتصال حاشیه رو با هم انجام میدیم. کار بسیار زیبایی هستش. البته این شکل بافت تقریبا میشه گفت به رنگ کریسمسی در آوردمش. خیلی کار زیبایی هست و با قلاب شماره 2 میل اون رو بافت زدم. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که تا یادتون نرفته لطفاً ویدیو رو لایک کنید و اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید کانال رو هم سابسکرایب کنید و ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافت من با رنگ سفید بافت رو شروع میکنم. با هر رنگی که دوستان بافت رو شروع میکنید اون رنگ میتونه حاشیه بافتتون باشه. البته میشه تغییر داد، با رنگ دیگه ای هم کار کرد، ولی اگه با دو رنگ استفاده میکنید با رنگی که شروع کردید اون میشه رنگ حاشیه بافتتون. بافت رو شروع میکنیم با 3 تا زنجیره میزنیم. نخ حلقه رو یه مقدار کشیده تر میگیریم، میایم روی زنجیره دوم با 2 بار نخ گرفتن پایه پفی میبافیم. کلا پایه پفی ها توی این بافت با 2 بار نخ گرفتن بافته میشه. به این صورت دستمون رو این نخ آزاد رو نگه میداریم، درون حلقه میبریم، برمیگردیم این نخ رو میگیریم، با یک پایه کوتاه اون رو میبندیم و یک زنجیره میزنیم، یک پایه پفی به این صورت بافتیم و نخ حلقه کشیده تر این فضایی که اینجا بافت رو جمع کرده بودیم قلاب رو وارد میکنیم با 2 بار نخ گرفتن به این صورت. نخ آزاد رو نگه میداریم، قلاب رو از درون حلقه میاریم بیرون، برمیگردیم همون نخ رو میگیریم، با یک پایه کوتاه اون رو میبندیم و یک زنجیره میزنیم. این رو ادامه میدیم. بستگی داره به اندازه بافتی که شما قرار هست بزنید این تعداد پایه پفی ها رو سر میندازید. خب ببینید دوستان، الان دیگه این به همونطور که گفتم بستگی به نظر خودتون. توی این سایز، الان تو من حاشیه این رو هنوز نبافتم، توی این سایز اگه بخواید کار کنید من اومدم این ابتدای بافت 14 تا پایه پفی زدم، ولی الان میخوام 10 تا پایه پفی ببافم. شما هر تعداد دوست داشته باشید، حالا که برای پتو باشه برای هر چیز دیگه که استفاده میکنید اندازش رو میتونید بزرگتر ببافید، ولی حتما تعداد پایه پفی هاتون زوج باشه، عددی زوج.
خب به این صورت پس این بافت پای پفی ها رو ادامه میدیم. من میخوام 10 تا پایه پفی داشته باشم. خب من اومدم 10 تا پایه پفی بافتم، زنجیره آخر رو زدم. حالا اینجا ما میخوایم کنار بافتمون گوشه بافت رو بیایم و شکل بدیم. پس من میام همینجا پایه پفی آخر رو که بستم شروع به بافت میکنم. یعنی 2 بار نخ میگیرم و میام پایه پفی میبافم. 1 دوباره همونجا دیگه زنجیره نمیزنم، توی همون فضا ادامه میدم با 2 بار نخ گرفتن 1 پایه پفی. 2 همونجا 3 تا پایه پفی توی این قسمت گوشه، ببینید کنار بافت من هست رو من اینجا بافت زدم به این صورت و بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم میام پایین پفی بعدی قبلش، یعنی 1 پایه کوتاه میبافم. باز بدون اینکه حالا زنجیره‌ای بزنم میام پایین پفی قبل شروع به بافت پایه پفی میکنم. حالا اینجا دوستان میتونیم شکل پایه پفی رو ساده تر کنیم و ببافیم. تو گوشه ها میتونیم به این صورت ببافیم 2 مرحله‌ای، ولی توی بافت میتونیم ساده تر ببافیم، هیچ فرقی نمیکنه. یک جا یکی میکنم با 1 زنجیره میبندم. این زنجیره برای خود پایه پفی هست. خب 1 ادامه میدم، 2 3 همونجا هستم، 4 خب دوستان به این صورت ما اینجا 5 تا پایه پفی بافتیم بدون اینکه زنجیره اضافه تر بده. اون زنجیری که زدیم برای خود پایه بود. میام در فضای بعدی پایین پفی بعدی 1 پایه کوتاه میبافم، ادامه میدم فضای پایه پفی بعدی با 2 بار نخ گرفتن 1 پایه پفی میبافم، ادامه میدم توی همین فضا. این الگو رو اینجا 5 مرتبه من تکرار میکنم. 2 3 4 و همونجا 5 پایه پفی. خب و در ادامه روی پایین پفی بعدی با 1 پایه کوتاه میزنم و کار رو جلو میبرم. خب به این صورت این الگو رو ادامه میدم. حالا هر اندازه که شما پایه پفی دارید این الگو رو ادامه میدم تا برسم به قسمت آخر بافت. خب من به قسمت آخر که رسیدم 5 تایی آخر رو که بافتم توی فضای بعدیش میام 1 پایه کوتاه رو میبافم. حالا میرسم به پفی آخر. درست مثل ابتدای رج باید اینجا گوشه بافت رو شکل بدیم. پس میام روی پایه با 2 بار نخ گرفتن 1 پایه پفی میبافم. پفیش رو 2 مرحله‌ای میبافم، دیگه زنجیره نمیزنم. 1 همونجا، ادامه میدم. 2 زنجیره نمیزنم و توی همون فضای آخر 1 پایه پفی دیگه هم میبافم که روی هم بشه. 3 پایه پفی یک جا بافتم توی 2 مرحله. خب این میشه کنار کار من به این صورت وای میسته. و حالا در ادامه برای رج بعدی کار رو میچرخونم به پشت. اینجا 1 زنجیره میزنم تا پایان رج. 1 رج رو که بافتیم کار رو میچرخونیم به پشت و از رج بعد ادامه میدیم. حالا میام دور همین روی همین پایه پفی که اینجا بافته بودم ما اینجا میخوایم نخ رنگ جدید رو هم به کارمون اضافه کنیم.
خب برای این کار ببینید روی همین پفی آخر میام قلاب رو وارد میکنم، رنگ جدیدم رو میام یه گره روی قلاب میزنم و میکشم میارم از این دوتا حلقه بیرون. نخ سفید همینجا میمونه. نخها رو میکشم و یک زنجیره میزنم، کار رو فیکس میکنم. حالا میام روی، ببینید این پفی آخری هست که ما بافتیم. ما رو پفی بافت انجام نمیدیم، ما در فضاش انجام میدیم. میام توی فضای بعدی، ببینید فضای این پفی رو رها میکنم، توی فضای بعدیش یک پایه کوتاه میبافم. دقت کنید که نخها رو اشتباهی نگیرید. به این صورت یک کوتاه و یک زنجیره. حالا میام همینجا شروع به بافت پایه پفی میکنم با همون 2 بار نخ گرفتم، ولی نمی بافم، نیمه تو قلاب نگه میدارم. یک پفی رها میشه، فضای بعدی 2. خب پفی بعدی رو رها میکنم، میام توی فضای بعدی 3، یعنی 3 تا دسته دارم. خب حالا در ادامه میام روی خود پایه کوتاه 1 2، این دسته 4م. روی پایه کوتاه همیشه دسته 4م بافته میشه. ببینید قبل از این پفی، بعد از پایه کوتاه، قبل از پایه پفی قلاب رو وارد میکنم، یک پفی نیمه 5، پفی رها میشه تو فضای بعدش 6، پفی رها میشه پایه بعدیش. ما اینجا یعنی 7 تا پایه پفی نیمه بافتیم. حالا نخ رو به این صورت نگه میدارم، از تو همه پایه ها میکشم میارم بیرون. این نخ رو اینجا میگیرم، با یک پایه کوتاه به این شکل اون رو میبندم، یک زنجیره فیکسش میکنم، یک زنجیره کشیده میزنم و میام جایی که آخرین پایه پفی نیمه رو بافتم، یک پایه بست، یک زنجیره، پفی رها میشه. ببینید الان توی این دسته 5 تایی 1 2 3، بعد از پفی سوم تو فضاش یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره میزنم. میخوام فقط هم این رج هست که متفاوت بافته میشه با رج های دیگه، حالا بهتون میگم. و همینجا که آخر این پای کوتاه رو زدم، میام حالا این الگو رو ادامه میدم. پای پفی نیمه میبافم با 2 بار نخ گرفتن، 1 پفی رها توی فضای بعدش 2، بعد از این پفی 3، یعنی قبل از پای کوتاه. ببینید روی کوتاه یه فضای کوچیکی هست، روی همون فضا 4، قبل از پایه پفی که این منظور پایه پفی این 5 تایی ها هست 5 6، بعد از پفی 7. خب ما 7 تا دسته اینجا داریم. این نخ رو تو دستتون نگه دارید و بکشید و از همه حلقه ها رد کنید بیارید بیرون. دوباره نخ رو بگیرید، با یک پایه کوتاه ببندید، یک زنجیره و یک زنجیره کشیده میزنم، کشیده و بزرگتر از حد معمول. برمیگردم جایی که آخرین پایه پفی رو بافتم، یک پایه بست، یک زنجیره، میام توی پایه بعدی. حالا بعد از پفی یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره میزنم. این الگو دوستان به همین صورتی که گفته شد رو من دوباره میام تکرارش میکنم تا برسم به این قسمت آخر بافتم. خب به این صورت من الگو رو تا به اینجا که رسوندم، حالا کوتاه رو زدم، اینجا بست زدم کوتاه، یک زنجیره، اینجا دوباره باید پایه پفی ببافم، 1 2 پفی نیمه، میام فضای بعدی 1 2، شد 2 تا دسته
فضای بعد 3 روی پایه کوتاه 4 فضای بعد از پایه کوتاه 5 پفی رها فضای بعدش 6 پفی بعدی رها فضای یکی به آخر میشه. عذر میخوام کامل نخها رو کنار بزنید. بله اینجا این میشه هفتمیش. خب 7 تا دسته دارم. باز با دستم این نخ رو اینجا نگه میدارم. نخ حلقه رو از همه حلقه ها رد میکنم، برمیگردم این نخ رو میگیرم با یک پایه کوتاه میبندم، یک زنجیره میزنم. زنجیره دوم رو بزرگتر و کشیده تر میزنم، برمیگردم همون فضای آخر یک پایه بست میزنم، یک زنجیره. حالا میام روی پفی آخر یک پایه کوتاه میبافم به این صورت. حالا کار رو باز میچرخونم به پشت، میام جایی که این بست رو زدم یا این پای کوتاه رو زدم اینجا، این الان رج سوم هست، یک پایه کوتاه میبافم، باز با همین رنگ ادامه میدم. خب حالا میام درون مرکز این پفیایی که بافتیم شروع به بافت پایه پفی میکنم. یک پفی یک زنجیره که زنجیره مال خودشه. 1 2 3 ادامه میدم، 4 همونجا، 5 6 و 7. 7 تا پایه پفی به این صورت بافتم. خب و در ادامه بدون اینکه زنجیره دیگه اضافه‌ای بزنم میام روی بستی که اینجا بود، این پایه که اینجا هست یا کوتاه، یک پایه کوتاه روش میبافم بدون اینکه زنجیره بزنم. میام توی مرکز این پایه پفیا با 2 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم و اینجا و یک زنجیره میبندم که همونطور که گفتم زنجیره برای خود پایه پفی هست. تکرارش میکنم. میام توی این فضا 7 تا پایه پفی به این صورت بافت میزنم. خب به این صورت 7 تا پایه پفی که کامل شد میام روی پایه‌ای که اینجا داشتم یک پایه کوتاه میبافم بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم، وارد فضای بعدی میشم و به این شکل 7 تا پایه پفی رو تکرار میکنم. خب دوستان الگوی بافت همین است. اون رو تا پایان رنج میام کاملش میکنم. خب دوستان ببینید به این صورت من تعداد بافت‌های ستاره‌ای رو به این شکل کامل کردم. حالا برای شما هر تعداد که هست کاملش میکنید. اگه هلال داره به این صورت اصلا نگران نباشید، در ادامه توی بافت خودش درست میشه. خب بعد از این 7 تایی آخر رو که بافتم میام توی پایه کوتاهی که اینجا توی هم رنگش دارم. خب یک پایه کوتاه میزنم، یک زنجیره میزنم، نخ سبز رو اینجا کاتش میکنم به این صورت. این اضافه نخ رو هم میتونید کامل بچرخونید توی بافت و به اصطلاح اون رو پنهونش کنید، تمیزکاریش رو انجام بدید تا در آخر کار تمیزی هم داشته باشید به این صورت. خب من این رو میچرخونم توی بافت، اضافه نخ رو هم میام میچینم. خب اضافه دیگرش رو هم به همین صورت. خب حالا ما میخوایم رج 4 رو ادامه بدیم و شروع کنیم. در واقع همینجا که نخ سفیدم هست یک نخ میگیرم، نخ سفید رو میکشم میارم بیرون، یک زنجیره میزنم. من میام ببینید ما اینجا 7 تا پایه پفی بافته بودیم دیگه. من میام توی این فضا، اولین فضا
قلاب رو وارد میکنم، یک پایه کوتاه میبافم. اینجا یک زنجیره میزنم. ما اینجا میخوایم الان گوشه کار رو شکل بدیم. این گل تموم شده، در واقع این ستاره تموم شده. قسمت بعدی رو میخوایم اینجا رو ما الان شکل بدیم. خب ما میایم همینجا 2 بار نخ میگیریم، پای پفی نیمه میبافیم. 1 بعد از پفی توی فضای بعدی، 2 بعدی، 3 و بعدی 4. با 4 تا پای پفی نیمه یک خوشه میبافم. دستم روی نخ هست، میکشم میارم از همه نخها بیرون، برمیگردم نخ میگیرم، یک پای کوتاه میبندمش، یک زنجیره دوم کشیده و بزرگتر، برمیگردم همون جای آخر، یک پای بست، یک زنجیر. این الگویی رو که میگم هر دورج اون رو تکرار میکنیم، یعنی هر دورج رو با یک رنگ میبافیم و رنگ سبز که قطع میشه رنگ سفید رو میگذاریم اونجا و در ادامهش میدیم. خب میام روی پایه بعدیش یک پای کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. حالا اینجا یک خوشه 7 تایی دیگه، 1 2 و 3. حالا ما اینجا که سفید رو میبافتیم می اومدیم توی این فضای قبل از پای کوتاه و فضای بعد از پای کوتاه هم یک پفی میبافتیم. خب حالا دیگه این کار رو انجام نمیدیم. من الان 3 تا دسته بافتم، 4می همونطور که گفتم همیشه روی پای کوتاه، اینجا بافت نمیزنم، میام روی پایه کوتاه، یک پای پفی نیمه همینجا، این شد 4. این فضا رها میشه بعد از اولین پفی دسته بعدی، یک پای پفی نیمه دیگه، 5 بعدی، 6 بعدی، 7 تا دسته دارم. نخ رو نگه میدارم، از درون همه نخها میکشم میارم بیرون، نخ رو میگیرم، یک پایه کوتاه، یک زنجیره دوم کشیده تر و بلندتر، برمیگردم همونجا، یک پایه بست، یک زنجیره، درون پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره میزنم. یک بار دیگه این الگو رو تکرار میکنم. همونجا پایه پفی نیمه، 1 بعدی، 2 بعدی، 3. تو فضای قبل از پای کوتاه بافت نمیزنم، میام روی خود پای کوتاه، 4 بعد از اولین پفی دسته بعد، 5 بعدی، 6 و بعدی 7. خب به این صورت نخ رو نگه میدارم، از همه حلقه ها میکشم میارم بیرون، برمیگردم، یک پایه کوتاه، یک زنجیره دوم کشیده، برمیگردم جای آخر، یک پایه بست، یک زنجیره، پایه بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره و به همین صورت این شکل بافتمون هست. خب اون رو تا پایان رشت کاملش میکنم. خب به این صورت رشت رو که به این قسمت رسوندم، بعد از دسته آخر زنجیره دوم رو کشیده توی همون فضا، یک پایه بست، یک زنجیره، پایه بعدی میام یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره، همینجا حالا یک پفی نیمه میبافم، 2 و بعدیش 3 دسته پفی نیمه که بافتم، میام روی پای کوتاه اولی که بافته بودم هم قلاب رو اینجا وارد میکنم، 1 و 2، یعنی 4 تا دسته من روی قلاب الان دارم. حالا همه رو با هم به این صورت میکشم میارم بیرون، با یک پای کوتاه میبندم و یک زنجیره میزنم. خب دوستان ببینید این شکل بافتمون هست تا به اینجای کار. حالا کار رو میچرخونم. الان ستاره های سبز ما اینجا کامل شده.
کار رو میچرخونم به پشت، میام توی همین فضای گوشه بافت گوشه میرم اینجا 1 2 توی 2 مرحله پای پفی رو میبافم، زنجیره نمیزنم، همونجا ادامه میدم 2 3 و ادامه میدم. توی گوشه اومدم 4 تا پایه پفی به این صورت بافتم بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم. میام روی پای بستی که اینجا داشتم توی همرنگش 1 پایه کوتاه میزنم و ادامه میدم. به این صورت در میاد. خب و در ادامه حالا میام توی فضای مرکزی خوشه پفی بعدی بافت رو ادامه میدم، یعنی تکرار میکنم 7 تا پایه پفی میبافم که با 1 زنجیره همون رو میبندم. خب 3 4 5 6 و 7 پایه پفی. میام روی کوتاهی که توی رج قبل زدم اینجا 1 پایه کوتاه میبافم و این الگو رو ادامه میدم. میام توی دسته بعدی 7 پایه پفی 1 پایه کوتاه 7 پایه پفی 1 کوتاه، به همین شکل اون رو ادامه میدم. خب به این صورت این رج رو هم که به پایان رسوندم، بعد از کوتاهی که اینجا بافتم حالا میام توی گوشه کار روی خوشه‌ای که بافته شد بافت رو ادامه میدم. 4 تا پایه پفی 2 مرحله‌ای توی گوشه میبافم. 1 دیگه زنجیره نمیزنم. دوستان بافت تکرار هست. 2 همونجا 3 و 4 باز میخوام و 4. خب به این صورت 1 زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم به یعنی میچرخونم. حالا میخوام باز رنگ رو اضافه کنم. شما دوستان میتونید رنگ بندی های متنوع هم داشته باشید دیگه، سلیقه‌ای هست. خب ببینید درست از ابتدایی که تکرار کردم بافت رنگ جدید رو اضافه کردم، من دارم الگو رو تکرار میکنم، چیز خاصی رو اضافه دیگه ندارم. الگو همون هست. روی پفی آخری که بافتم میام حلقه رو با قلاب میگیرم، نخ رو وارد میکنم، 1 زنجیره میزنم. این نخ رو میتونید اینجا بکشید و حالا این پفی رو رها میکنم. میام توی ببینید این پفی که روش بست زدم رها شد، میام توی فضای بعدش 1 پایه کوتاه میبافم، 1 زنجیره. همینجا شروع به بافت پایه پفی میکنم ولی نیمه. 1 فضای بعدی یعنی بعد از پفی بعد 2 ادامه میدم 3 روی کوتاه میشه 4 4 بعد از اولین پفی دسته بعدی 5 بعدی 6 بعدیش 7. حالا نخ رو نگه میدارم و میکشم از حلقه میارم بیرون، از همه این نخ‌ها اون رو میارم بیرون. با 1 پایه کوتاه میبندم، 1 زنجیره میزنم، زنجیره دوم کشیده تر و بلندتر، همون جایی که آخری رو بافتم 1 پایه بست، 1 زنجیره. الان ببینید از این 7 تایی ها 1 2 3 تا رو بافتم، بعدیش میشه 4. روی 4 فضای بعدیش 1 پایه کوتاه میبافم، اینجا 1 زنجیره میزنم و این الگوی بافت رو میام تکرار میکنم. 7 تا دسته
میبافم، یکی میکنم و به همین ترتیب گفته شده بافت رو تا به آخر کاملش میکنم. خب به این صورت من این قسمت رو بافتم، میخوام دسته آخر رو ببافم. میام به همون صورت ادامه میدم. 1 2 3 روی پایه کوتاه دسته 4 هست. 4 بعد از پفی دسته بعد 5 ادامه میدم. 6 و 7 به این صورت. خب 7 تا دسته پای پفی نیمه بافتم، همه رو به این شکل یکی میکنم، با یک پایه کوتاه اون رو میبندم. یک زنجیره دوم کشیده تر همونجا، یک پایه پفی، یک زنجیره، روی پایه سفید رنگ آخر یک پایه کوتاه میبافم. کار رو به پشت میچرخونم. روی همون پایه کوتاهی که بافته شده یک پایه کوتاه دیگه میبافم. وارد این قسمت این فضای پفی ها میشم و بافت 7 تا پایه پفی رو به این صورت ادامه میدم. 7 پایه پفی میبافم. اینجا یک پایه کوتاه. الگوی بافت دوستان همین شکل هست. اون رو ادامه میدم. هر تعداد رجی که شما مد نظرتون هست رو برای قسمت حاشیه بافت من میام از رنگ قرمز استفاده میکنم، ولی بهتر هستش که از رنگی که خود آخر رج رو بافتین، یعنی رنگ سفید، اون کار رو انجام بدین. دیگه سلیقه‌ای هستش برای بافت حاشیه کارمون. یک زنجیره اینجا میزنم و میام اینجا یک پایه پفی میبافم و تو 2 مرحله اون رو جمعش میکنم. 3 زنجیره میزنم. نوک پایه پفی رو میگیرم و با یک پایه کوتاه یک پایه پیکوت میبافم. ادامه میدم درون همون فضای گوشه. پایه پفی رو که کامل کردم 3 زنجیره و تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. ادامه میدم. 2 میدم توی همین فضا یک پایه پفی دیگه میبافم. 3 زنجیره میزنم، تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. این الگو رو ادامه میدم. من میام توی این فضا 5 تا پایه پفی به همراه پیکوت رو بافت میزنم. خب دوستان اینجا 5 تا پایه پفی به این صورت که بافتیم، حالا میام روی این پایه سبز رنگ اینجا یک پایه کوتاه میبافیم و میام توی فضای بعدی بافت رو ادامه میدم. یک پایه پفی میبافم و 3 زنجیره میزنم، تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت و اینجا این الگو رو تکرار میکنم. 5 تا پایه پفی یک کوتاه، 5 پایه پفی یک کوتاه. به این قسمت گوشه که میرسیم باید اینجا 7 تا پایه پفی رو ببافیم. کامل کنیم. ببینید دوستان من این قسمت ها رو 5 تایی بافتم. به قسمت گوشه که رسیدم ببینید 1 2 3 4 5 6 7 تا پای پفی و 7 تا هم که پیکوت باهاش همراه هست و در ادامه 7 تا رو که کامل کردم میام این قسمت اینجا حالا یک پایه کوتاه می بافم. باز میام توی این قسمت بافت رو ادامه میدم، بافت پایه پفی ها رو. دیگه به اینجاها دیگه من ویدیوش رو نمیگیرم، طولانی میشه. 5 تا پایه پفی یک کوتاه، 5 تا یک کوتاه و به همین ترتیب به گوشه که رسیدم 7 تا پایه پفی باید بافته بشه. این قسمت رو هم که 4 تاش رو بافتیم، دور تا دور که کامل کردیم 3 تا پایه دیگه هم اینجا اضافه میکنیم تا مثل این قسمت 7 تاش رو کامل کرده باشیم. خب دوستان من رج رو به پایان رسوندم. همونطور که میبینید توی گوشه ها اومدم 7 تا پایه پفی و پایه پیکوت بافتم. به آخر رج که رسیدم ما توی گوشه اول بافت 4 تا پایه پیکوت بافته بودیم
و به اضافه 4 تا پایه پفی. من اومدم اینجا 1 2 3 تا پایه پفی و پیکوت بهش اضافه کردم. پیکوت آخر رو که بافتم میام بست میزنم روی اولین پایه پفی که داشتم. اینجا میتونید یه تعداد زنجیره بزنید اگه دوست داشتید به عنوان بندینک کار از اش استفاده کنیم. اگر نه که نخ رو اینجا کاتش میکنیم و اضافه نخ رو میبریم پشت بافت و تمیزکاریش رو حالا در ادامه من میام انجام میدم. خب دوستان، این هم از پایان آموزش بسیار زیبا که من اون رو در اندازه 1 دستگیره بافتم. اگر دوست داشته باشید میتونید اون رو در ابعاد بزرگتر به عنوان پتو، کوسن استفاده کنید یا شال مبل. کار بسیار بسیار زیبایی هستش. امیدوارم که از این آموزش هم لذت برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.